سوجوق یه باسلوق سنتی با طبع گرمه که مناسب روزای سرده. با اکوکوک همراه باشید. نیم کیلو مغز گردویی که 1 ساعت تو آب خیس کردید رو با کمک سوزن به نخ بکشید. انتهای نخ خلال دندان ببندید تا گردوها از ته نخ خارج نشن. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. داخل قابلمه 1.5 پیمانه شیره انگور، 2 پیمانه آب، 1/4 پیمانه شیر، نصف پیمانه شکر که اختیاری و قابل حذفه بریزید و هم بزنید. نصف پیمانه نشاسته ذرت و 1/4 پیمانه آرد سفید رو داخل کاسه با هم مخلوط کنید. مقداری از مخلوط شیره بهش اضافه کنید و هم بزنید تا هیچ گلوله‌ای نداشته باشه. بعد داخل قابلمه بریزید و خوب ترکیب کنید. روی حرارت کم ببرید و مدام هم بزنید. غلیظ که شد از روی حرارت بردارید. گردوهای به نخ کشیده شده رو داخل مواد بزنید و از جای آویزون کنید. کمی که خودشو گرفت دوباره به مواد آغشته کنید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌شو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. توی محیط آشپزخانه آویزون کنید و 3 روز زمان بدید تا خشک بشه. نخ‌ها رو از داخل باسلوق‌های آماده شده بیرون بکشید. برش بزنید. فوق‌العاده پرخاصیت و انرژیزاست. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.